خب ببین اتاقش خیلی بزرگ بود، پر از بوی عطر. عطرهای مختلفی هم روی میزش بود. میزش هم با انواع و اقسام لوازم آرایشی تزیین کرده بود، با لوازم آرایشی. خب کارش همینه دیگه، کارش تولید همین جور چیزاست. میخواستی رو میزش چی بذاره ایگیت ها؟ نه نه، تو بدجور بهش گیر دادی. از همون اولم از این آدم خوشت نمی اومد. من که تو رو خوب میشناسم، به نظر من اینا همش بهونه است. خواهش میکنم جاهد، چه بهانه ای؟ چی داری میگی؟ اون اومده جلوی من وایساده و برای من ادای آدمای با کلاس و درمیارا و با کلمات بازی میکنه. همین حرفاش هم پوچ و بی‌معنی بود. روی میزش یه عالم رژ گذاشته بود. وسط رژ لبام اون روزنامه رو گذاشته بود. راستش داداش، من واقعا بهت آفرین میگم. به خدا آفرین به تو. یعنی وقتی رفتی اونجا روی میز اون روزنامه رو دیدی و نشستی باهاش حرف زدی و اون رژا رو تو حلقش نکردی، به خدا آفرین به تو. به نظرم این نور داره تو رو آدم میکنه. خودم هم نمیدونم جاهد، آدم هم میکنه یا داره دیوونم میکنه. خوب نگاه کن، من ایگیت کوزان. ببین این ایگیت کوزانی که یه روزی واسه خودش یه آدمی بود به چه حال روزی افتاده. کسی که عکس خانومش تو روزنامه ها با یه مردی که دستاش بوی عطر خانوما رو میده چاپ شده. هیچ کاری هم نمیتونم بکنم. وای وای، یعنی تو این سن و سال واقعا آدمای متمدنی شدی؟ ایگیت به من نگاه کن و گوش بده. تو خانم تو دوست داری و بهش اعتماد داری، مگه نه؟ خیلی خوب، میدونم هر کسی هم جای تو بود ناراحت میشد. یعنی میدونم که اون حرفا و اون عکسا خیلی ناراحتت کرده، اما نور هیچ وقت همچین کاری نمیکنه. در ضمن نشستن و حرف زدن با کسی که اشکالی نداره، این خیلی عادیه. جاهد ول کن تو رو خدا، این اصلا نه. ایگیت یکم صبور باش، من میدونم این دختر هر جوری که شده درستت میکنه. آفرین بهش، به خدا آفرین بهش. بذار یه چیزی رو بهت بگم. ببین این همه قدرت و پول و حتی ما نتونستیم این کارو بکنیم، اما نور تونست. آفرین بهش. داداش ببین کی گفتم این دختر بالاخره درستت میکنه. آره درستم میکنه. هر کاری که میکنه بکنه، بذار همه تلاششو بکنه، منصرف نشه، دست از کارش بر نداره. اما منم نمیتونم بیخیال بشینم. چشمای من به جز چشمای اون هیچ کس دیگه ایو نمیبینه. از حسودی دارم دیوونه میشم. خب من همینجوری هم داداش، اما میدونم این تو تاریخ ثبت میشه ها. خانم ایگیت کوزان بزرگ شده مدل، تصمیمشو گرفته. چیکار کنم؟ گفتم این کارو نکن، اما چاره ای هم ندارم. آره باهاش مخالفت کردم. اما اونم به حرفام گوش نمیده. اجلال به حرفات گوش میداد، ازت سرپیچی نمیکرد. آره خب بعضی وقتا حسودی میکرد، سر و صدا میکرد، اما هیچ وقت باهات مخالفت نمیکرد. اما ببین نور اینطوری نیست، تو به خاطر همین عاشقش شدی. یه لحظه تو میخوای چی بگی؟ من نفهمیدم. یعنی اگه عاشق اجلال میشدم این اتفاقات نمیافتاد؟ خب منظورم اینه که اجلال ازت ناراحته چون تو اونو دوستش نداشتی. اگه دوستش میداشتی، یعنی اگه به جای نور اونو دوست میداشتی، فکر میکنی که زندگیت همین جوری بود که الان هست؟ ها؟ معذرت میخوام، باید جواب بدم. الو؟ آره خیلی ممنون. کی بود که انقدر ازش تشکر میکردی؟ هیچی، یکی از دوستا بود. ماشینم یه مشکلی پیدا کرده، دستشون درد نکنه درستش کردن. خب به نظرت یواش یواش نریم؟ بریم.